قربان علی جان از احمد میندار این ما رفتیم با داباش. سلام علیکم، خوش آمده به کانال رویگون. آیا نویمان قربان علی بچه‌ها گفتن همونه که تو روز 31 ما یک چند روز موندگه رسور که میبینه پریاموی ریس تاجیکستان روز 27 میشه اتوبوس تاجیکستان 01 40 44 اومدگه 31 دا پرسات که میشه آخرین ریس روز 31 ما میتونه نفرایی که با اتوبوس میخواد سفر کنه پیشکی رقمای بالای اکران دا زنگ بزنه جهاتون ابرانی رو وقت کنه که برای اتوبوس دیگه نمیبیه بچه‌ها. آخرین ریس 27 31 موندگه 31 دو اتوبوس است. برای همین پیشکی اشتباه تالپا نکنین، وокзал دا میبینین بعد بسیاری بجا میمونن خنک هوا کودکای مایده که باشه با سمالیات روان کنه دو سال پایانه برای با اتوبوس ممکن نیست و نفرای خواهشمنده که با اتوبوس سفر کنین زنگ بزنید جهاتون برانی رو وقت کنین میبینین آزاد سفر میکنین. نفرایی که برای سومکا سوال میتین چند کا سومکا گرفتن در کره یک سومکا تو 35 40 کیلو را گرفت فقط یک سومکا باشه رویگونه 20 پلاتنا و نفرایی که حجت ندارین بچه‌ها نفرایی که حجت ندارین 5000 را تو گرانیت راسته را رسخود میشوه پچاتای فارسی به قزاقستان عدل نخدش سو میگیره میبرن گرانیت ریگر پرسات که میشوه زارنیسور سخاوت بچه‌ها. خواهشمندایی که بلیط سمالیات میخواد خریداری کنه میتونه زنگ زنه بلیط سمالیات هم هست عین هو بلیط سمالیات قیمت تره به همین خاطر اگر اسپید کنه خوبترش به نرخ دسترس بلیط دوشنبه 12000 دوشنبه و 10000 خوجند ده پریاموی خوجند 27 ده پرسات که دوشنبه 27 روز 27 پریاموی ریس 01 خوجند نفرایی که میخواد خوجند سفر کنه 10000 بلیطش پیشکی برانی روایت کنه به تشویش میبینید جهاتون یعنی وقت برانی روایت میکنید جهاتون هسته